من تو خونه خودم با همچین حقارتی زندگی میکنم، ولی دیگه نه. بیشتر از این نمیتونم این ذلت رو تحمل کنم. گوشیمو شکست، در خونه رو قفل کرد. حالا هم این دوربین. این آدم بیمار روانیه. من با همچین آدمی محال خوشبخت بشم. الکی امید داشتم، الکی امیدوار بودم. اگه امروز یه تصمیم درست نگیرم، این خونه میشه قبرستون من. علی، چیه ها؟ بگو ببینم این وضعیت تا کی ادامه داره؟ باز چت شده؟ عقلت سر جاشه؟ چه خبرته؟ دیوونه شدی؟ آره دیوونه شدم تو این زندان، تو این خونه از شک و بدبینی دیوونه شدم از دست تو. تا وقتی به وفاداریت اعتماد نکنم وضعیت همینه. تو اعتماد نمی کنی. من اگه از بهشتم بیام بازم بهم اعتماد نمی کنی، چون عادت به شک کردن داری. بس خفه شو. من چرا خفه شم؟ آخه یه مرد تا این حد میتونه پست باشه که واسه کنترل کردن زنش همه جای خونه دوربین بزنه، حتی تو اتاقش؟ چرا؟ بس چی؟ فکر کردی بعد از اون کارت همینجوری ولت میکنم که بری یه دسته گل دیگه به آب بدی؟ بس علی، بحث رضای خودم هستی. من دیگه خسته شدم از این رفتارت، ولی دیگه نه. خسته شدی ها؟ پس گم شو خونه مامانت. یادت نره این من بودم بهت لطف کردم. تو و مامانت جلوی پام افتادید و التماسم کردید، ولی من بهت یه شانس دوباره دادم. دادم. راست میگی. ما آدمایی هستیم که پیش آدمای پستی مثل شما سرخم کردیم، اما دیگه تمام شد. دیگه نمیتونم با آدم روانی مثل تو حتی یه لحظه زندگی کنم. بس دیگه. گوش کن چی میگم. اگه امروز از اینجا رفتی دیگه پشت سرتو نگاه نکن، بمون همون خونه مامان جونت. این دفعه دیگه بر نمیگردم. نمیخوام با آدم روانی، با آدم مریضی مثل تو زندگی کنم. من مریض روانیم؟ آره، تو مریض روانی هستی. باید بری پیش روانشناس، هم تو هم مامانت. دیگه نه. نمیتونی مانعم بشی. من میرم خونه مامانم.